میخوام بهت یاد بدم چطور تلق به این ماتی رو شفاف و آینه کنی. برای این کار به چند گرید سنباده، اسپری آب، پولیش و دستمال احتیاج دارید. اول از همه اطراف چراغ رو با چسب بپوشونید تا موقع سنباده و پولیشکاری هیچ آسیبی به رنگ سپر یا گلگیر وارد نشه. چند قطره مایع به آب اضافه کنید و روی چراغ اسپری کنید و با سنباده 800 شروع کنید و همه جای چراغ رو سنباده بزنید. همین کار رو به ترتیب با سنباده‌های 1000، 1200، 1500، 2500 و 3000 هم انجام بدید و بعد از هر بار سنباده کاری سطح تلق رو بشورید تا چرک و زردی مرحله قبل از بین بره. بعد از اینکه این مراحل با دقت انجام شه، تمام ماتی و زردی چراغ کاملا از بین رفته و وقتشه که با پولیشکاری شفافیت رو بهش برگردونیم. با دستگاه پولیش و پد و پولیش متوسط همه جای چراغ رو با سرعت کم و فشار متوسط پولیشکاری میکنیم تا همه خط و خشایی که از سنباده کاری مونده از بین بره. اگه دنبال ترفند و آموزش‌های بیشتری حتما سابسکرایب کن، چون قرار نتیجه کار از این بشه این.